روزتون بخیر. امروز با یه سناریوی اومدیم که میخوایم در واقع یه خورشید جدید رو اضافه بکنیم به منظومه شمسی در جهت مخالف خورشید فعلی، ولی با یه تفاوتی. با این تفاوت که این خورشید جدید ما قرار نیست نور و تشعشعی داشته باشه و گرمایی ایجاد بکنه، قرار تشعشع منفی داشته باشه، در واقع نور رو جذب بکنه، انرژی رو جذب خودش کنه. ببینیم تاثیرش روی زمین و سیارات دیگه چیه. هم گرانشی داره که این گرانش مدار سیارات رو احتمالاً خراب بکنه و هم دمای سیارات رو پایین خواهد آورد چون انرژی رو جذب خواهد کرد. من خیلی سعی میکنم حالا فاصله این خورشید جدید با زمین ما دقیقاً به اندازه همون فاصله خورشید قبلی باشه در جهت مخالف و یه جورایی یه مثلث ما بسازیم بین زمین و خورشید جدید و خورشید قدیم، چون فاصله زمین و خورشید 1 AU هست، واحد نجومی هست. این الان نقطه خوبیه، یعنی ما الان نقطه ای که خورشید رو گذاشتیم دقیقاً فاصلش تا زمین و تا خورشید قبلی همون 1 AU هست و تا خورشید قبلی 2 AU هست. خب این خورشید جدید ماست. تفاوتی که داره این خورشید جدید ما اینه که به جای اینکه نور رو تشعشع رو از خودش داشته باشه و گرما رو در واقع به بقیه برسونه، تشعشع منفی خواهد داشت. یعنی من الان اینو بزنم میبینید که رنگ این خورشید تغییر خواهد کرد. بله، خب این از خورشیدمون و حالا باید ببینیم چی میشه دیگه. احتمالا زمین دور هر دوتا این خورشید و خود خورشیدها احتمالا مدارشون به نحوی بشه که دور همدیگه بچرخن و زمین هم بتونه دور هر دوشون بچرخه. من شاخصای زمین رو هم گرافش رو این بغل میارم که لحظه به لحظه ببینیم چه اتفاقی برای زمین میفته. سرعت هم کم میکنم. خب الان شروع به حرکت کردن. میبینید که کم کم مدار سیارات تغییر میکنه به خاطر وجود خورشید جدید. زمین منحرف شد از مدار خودش، داره به سمت خورشید جدید میره. سرعت رو من یه ذره بیشتر میکنم. خیلی یهو مدارش منحرف شد. امیدوارم فقط برخوردی رخ نده که تو مسیرش برخورد من نمیبینم. حالا سرعت رو کم میکنم ببینم برخوردی رخ میده یا نه و یه ذرم نزدیکتر میشم زاویه دیدمون قشنگتر بشه. سرعت بیشتر. خب همزمان ما چشمونم اینور هست دیگه، یعنی میبینیم دمای متوسط زمین اومد پایین به منفی 38 درجه رسید. یواش یواش احتمالاً قطر یخا رو زیادتر بکنه، قابلیت حیات رو سخت‌تر بکنه که حالا همین پارامترها رو خواهیم دید. فعلا ببینیم زمین چه بلایی سرش میاد، آیا برخوردی رخ میده یا نه. فکر نمی کنم تو مسیرش برخوردی نیست، بر دورش میچرخه. خب دلیل این که من خیلی با دقت سعی میکردم فاصله زمین و خورشید رو انتخاب بکنم چون یه ذره اختلاف داشته باشه، ممکنه با هر کدوم اینا برخورد بکنه. تا اینجای کار خیلی به خورشید جدید که حالا من اسمش هم اینجا تغییر میدم و خورشید اصلیمون قاطی نشه. خب این کلسان ما اینجا هست و اینم زمین ما که داره دورش میچرخه و این برم وضعیت دمایی زمین رو میبینیم، وضعیت سطح زمین رو اینجا میتونیم ببینیم. دما بین منفی 5 تا منفی 172 درجه. قابلیت حیات یه ذره کم شد، به 90% رسیده، احتمالا خیلی کمتر بشه و ببینیم چی میشه. خب این سرعت شبیه سازی رو یه ذره کند کنم که این صحنه ها رو از دست ندیم. خب اینم خیلی ویو قشنگیه، یعنی از زاویه‌ای ما هستیم که هم خورشید سرد جدید و همون خورشید قدیمیمون اون ته داریم. در واقع این ویویی که از سطح زمین خواهیم داشت، ما میتونیم حتی اینو بریم در سطح زمین ببینیمش. من
میام الان اینجا رو سطح زمین، برای کاربری که در سطح زمین داره زندگی میکنه یه همچین تصویری رو میبینه که خورشید غول این سمت و خورشید قبلیمونم اگر بخوایم پیدا کنیم اینهاش یه ذره، اینم اون خورشید قبلیمون این پایین. این در واقع زاویه دید کسی که رو سطح زمین نشسته. حالا من اینجا خارج میشم و ببینیم تهش چه اتفاقی میفته. این خورشید و زمین، این خورشید این سمت بود، من احتمالا اشتباه دیدم تو اون لحظه. خب سرعت رو کم میکنم ببینیم ته داستان به کجا داره میرسه. ببینید یه سری جرم داره از دست میده زمین، یه تیکه هایی داره خارج میشه. حالا اینا در واقع جو زمین، اتمسفر زمینه داره نابود میشه، یا اینجا ما روی منحنیامونم سطح دما بین -7 تا -273 میبینید با تو گرافمون که این مرکز زمین، این قسمت در واقع سردترین جای زمینه، به -273 رسیده و فشار اتمسفر خیلی رفته بالا تا 102 رفته. اقیانوسامون هستن ولی خب قطره یخمون افزایش پیدا کرده. خب من این صحنه ها رو دیدم، حالا شبیه سازی رو سریعتر کنم ببینیم ته داستان چی میشه. خب این دورشو دور این خورشید جدید ما زد. حالا احتمالاً باید برگرده به سمت خورشید قبلی. یه ذره سرعت رو بیشتر میکنم. میبینید مدار همه سیارات به هم خورد، یعنی اینجا ما زهره و عطارد هم داریم که از مسیر خودشون خارج شدن و همه سیارات دارن میرن. الان زهره خیلی نزدیک شد، نمیدونم حالا برخورد بکنه یا نه. فعلا حالا من تمرکزم این سمت زمینه، ولی خب خود زهره هم خیلی نزدیک شد، ممکنه حتی اینجا برخورد بکنه با این خورشید. بریم ببینیم زهره به کجا میرسه، آیا برخوردی رخ خواهد داد. کرد. و دور خورشید جدید زد. احتمالاً دمای زهره رو الان ما بریم ببینیم، خیلی با اون جهنمی که ما میشناسیم فرق خواهد کرد. دمای متوسطش نه خیلی پایین نیامده، حالا احتمالاً زمان کافی نبوده برای اینکه دماشو از دست بده. و برگردیم سراغ زمین ببینیم به کجا میرسه. خب این وضعیت زمین. خب خود دوتا خورشیدها هم که میبینید به سمت هم دارن میان، دور هم خواهند چرخید. این زاویه خیلی قشنگیه که این صحنه رو ببینیم و از دید کاربر سطح زمین ما الان یه همچین زاویه‌ای داریم. یعنی وقتی ما از رو سطح زمین نگاه بکنیم دو تا خورشید خواهیم دید که حالا با دو تا رنگ مختلف اینجا نشون داده شدن و البته اون خورشید کلمون تشعشعی احتمالا نخواهد داشت، نمیدونم حالا دیده بشه یا نه. من سرعت شبیه سازی رو میارم پایین که چیزی از دست ندیم اینجا. خب زمین ما داره میره دوباره از کنار خورشید سرد ما، این نگاتیو خورشید ما عبور کنه. خب یه ذره خطرناک شد، برخورد اگر نکنه من میترسم که این اگر برخوردی رخ بده صحنه برخورد از دست بدم، برای این سرعت رو میارم پایین و
میبینیم باز داره زمین در واقع اتمسفرش رو احتمالا از دست میده و وضعیت زمین هم که اینور دارید دیگه. اینور میبینیم اوضاع زمین چجوریه، یخبندان. خیلی نزدیک شدن. امیدوارم به خیر بگذره، بتونه برگرده دوباره سمت خورشید خودش. خب ظاهرا که به خیر گذشت و مدارش عبور از این خورشید نبود، ولی احتمالش بود. تو این شبیه سازا من زیاد دیدم که یهو زمین رو از دست دادیم تو مسیر. خب حالا داره از این خورشید یخ ما دور میشه، از این نگاتیو خورشید ما دور میشه و احتمالاً برگرده سر خورشید خودش. خب الان از هر دو خورشید فعلا دور شده. ببینیم به چه شکلی برمیگرده. اون دوتا خورشید هم که میبینید اونجا در واقع حلقه‌ای دور هم تشکیل دادن و دور هم دیگه هم دارن میچرخن. خب زمین ما دوباره برگشت دوباره سمت این نگاتیو خورشید و خطرناک شد. من اینا نزدیک هم دیگه میشن، مجبورم کند کنم چون یه لحظه ممکنه برخورد رخ بده. خب ما اینجا ادامه میدیم، ببینیم الان تو کدوم مداره. زمین به سلامت از کنار این خورشید گذر کرد. وضعیتش هم که اینجا میبینید، دمای سطح اینا همه تا منفی 273 درجه سرمای مطلق رفته و حالا الان احتمالاً داره برمیگرده سمت اون خورشید. امیدوارم که بره یه ذره گرما حداقل بگیره. اگر توی مدارش باشه اینجا خیلی ظاهرا نزدیک شده به ونوس، نه تو مسیر مختلف. خب ببینیم آیا نزدیک خورشید میشه. بله ادامه مسیرش به سمت خورشیده. میبینیم هر سیاره داره یه مسیری برای خودش میره. جوپیتر از اون سمت اومد اینجا، اومد دور خورشید خیلی نزدیک شد، یه دوری زد داره برای خودش میره. زمین ما هم داره میره که خیلی به خورشید نزدیک بشه. حالا من کندش بکنم ببینیم تو اون لحظات چه اتفاقی میفته. اگر اینجا هم اتفاقی افتاد ما صحنه رو از دست ندیم. خب آیا یخبندان ها تغییری خواهند کرد؟ به منبع حرارت داریم نزدیک میشیم. یه ذره داره گرمتر میشه زمین، خیلی کم. یه ذره یخبندان همچنان، ولی تغییر خیلی عجیب غریبی نداشتیم. فقط اینجا میبینید که دمای سطح یه مقدار سمت بالا نیمکره شمالی در واقع یه ذره گرمتر شد، یه ذره دمای متوسط اومد خیلی کم بالاتر و اوضاع همچنان همونه. اتفاقی رخ نداد. خب اینجا دورشو زد بود دور خورشید، احتمالاً برگرده دوباره همون سمت نگاتیو سان ما. خب الان اینجا ما توی وضعیتی هستیم که
هر دوتا خورشید تقریبا حالا توی فاصله یه ذره نسبتا مساوی اومدن دور و بر زمین. حالا از این زاویه که حداقل ما میبینیم ببینیم چیزی رو خواهد داد یا نه، چون این دوتا خورشید هم خودشون دارن دور هم میچرخن. نه، زمین داره مدار خودشو میره که به سمت اون خورشید یخ ما هست. خیلی نزدیک شد. من برم اینجا رو زمین ببینم آیا تصادفی رو خواهد داد یا نه. از دید کاربر سطح زمین ما الان یه همچین وضعیتی داریم. بارم عبور کرد از کنار خورشید. تو بعضی از شبیه سازی ها من میبینم یهو برخورد میکنه و اصلا خورشیده میبلعه زمین رو. اینجا ما دقت کردیم تو فاصله مدارها برای همین بود که همه اول زمین رو نابود نکنن و زمین تو این مدار عجیب غریب خودش همچنان داره میره. من یه ذره سرعت شبیه سازی رو بیشتر میکنم. دو تا خورشیدا میبینیم که دور هم همچنان میچرخن. زمین دوباره یه دور دیگه زد دور خورشید سرد. من سرعت رو کم میکنم ببینیم چی میشه. میبینید مدار زمین در لحظه داره تغییر میکنه به خاطر حرکتی که هر دو تا ستاره دارن و اجرام دیگه. خب زمین برگشت. سرعت رو کم کنم. نزدیک هر کدوم ستاره ها که میشه من هر لحظه میگم الان برخورد میکنه. میخوام ببینم این برخورد اتفاق میفته یا نه و اگر آره اون صحنه رو از دست ندم. خب نه، عبور کرد. این بار هم به خیری و شادی. خب الان زمین اصلا توی مداریه که از هر دو تا خورشید داره دور میشه. سرعت رو بیشتر کنم ببینیم آیا برمیگرده سمت خورشید خودش یا نه. رفت دوباره به سمت این. نه، داره دور این فعلا خورشید سرد ما داره میچرخه. من همش منتظرم که برخوردت. فکر میکنم با این وضعیت قراره برخورد بکنه. سرعت بیشتر ولی با احتیاط. توی این لحظاتی که یهو خیلی نزدیک میشه مثل که سرعتش هم خیلی میره بالا. من سرعت زمین رو الان بخوام ببینم. طول سال که میبینید زیر 2 ماه شده. دما هم که منفی 273 درجه و سرعت میبینید خیلی تو این لحظات چرخش وقتی به ستاره نزدیک میشه خیلی سرعت میره بالا تا 151 کیلومتر بر ثانیه میرسه سرعتش. حالا اینجا تو این لحظه و من کند کنم شبیه سازی رو ببینم آیا این سرعت بیشترم میشه. 154 155 یه ذره سرعت بیشتر. 168. میبینید به ستاره که خیلی نزدیک میشه که من همش استرس برخوردو دارم
سرعت شدیداً میره بالا. 210 کیلومتر، 218، 234 کیلومتر و خب رد کرد نزدیکترین نقطه رو. سرعت داره کم میشه. خب من تند میکنم شبیه سازی رو، ببینیم ته این ماجرا به کجا میرسه. آیا همینجوری به گردش ادامه میده یا برخوردی رخ میده؟ یه ذره سرعت شبیه سازی رو بیشتر کنم. میبینید مسیرش رو دوباره تغییر داد. این تا آخر برخورد نکنه دوباره نزدیک شد. سرعت 99 کیلومتر بر ثانیه. کند کنم 100 کیلومتر بر ثانیه. من همش منتظرم توی یه دونه این گردش ها برخورده رخ بده و مطمئنم بالاخره رخ میده. 234 کیلومتر. خب دوباره نزدیک شد. خب ببینیم سرنوشتش به کجا میرسه زمین. آیا این برخورده رخ میده یا نه؟ به نظرم داره دیگه نزدیک میشه. خیلی داره نزدیک میشه. این سمت رو ببینید کامل یخبندان و خیلی داره نزدیک میشه. واقعی نیست ولی آدم استرس میگیره. بله فکر کنم داره برخورد انجام میشه و قرار این خورشید جاذب ما زمین رو بخورتش. وضعیت زمین در آخرین لحظات. سرعت خیلی بالا، داره وارد خورشید جدید ما میشه. 420 کیلومتر. طول سال 22 روز. دماک صفر مطلق. خب حداقل الان که نمیتونیم کاری بکنیم حداقل از صحنه لذت ببریم. سرعت رو من خیلی کم کردم. بله برخورد کرد بالاخره. خیلی دور و بر این خورشید جدید ما میچرخید و زیادی بهش نزدیک میشد، در حالی که میتونست مثل همون اول تو مدار هر دوتا خورشید حرکت بکنه. اینم حالا یه تأثیری بر روی این خورشیده بر سر برخورد زمین که هیچی در واقع.
اینم ذراتشه که پخش شدن. خب تا اینجا ما زمین رو که از دست دادیم. حالا من سرعت شبیه سازی رو زیاد میکنم و ببینیم تو کل منظومه شمسی چه اتفاقی میفته. میبینید اینجا زهره هم داره بهش نزدیک میشه، زهره هم خیلی نزدیک میشه بهش و اینم دوتا خورشید ما که دارن دور هم میچرخن تو این مدارا دور تند. و یه پایان زیبا اگه بخوایم واسه اینا ایجاد بکنیم میتونیم مثلا بریم جرم دوتا خورشیدامون رو زیاد کنیم که اینا یه ذره گرانششون نسبت هم دیگه بیشتر میشه. من این چون کولد سانمون و این نگاتیو سانمون رو 100 برابر میکنم جرمشو، خورشید خودمون رو هم 100 برابر میکنم جرمشو و این احتمالاً یه پایان زیبا رو شکل بده. سرعت رو کم میکنم ببینم حالا چه اتفاقی میفته. خب اونور که اجرام آسمانی که میان سریعا برخورد میکنه، اونور ونوس بود فکر میکنم، برخورد کرد خیلی سریع ولی دوتا خورشیدا به سمت همدیگه منحرف شدن. من این صحنه رو هم نخوام از دست بدم. خیلی کند میکنم شبیه سازی رو که این دوتا خورشیدا دارن با سرعت به سمت همدیگه میان. سرعت 480 کیلومتر بر ثانیه و این دوتا میبینی دارن به هم نزدیک میشن. ببینیم از دید این دوربین برخورده باعث چه چیزی میشه. سرعت رو بازم من کمتر میکنم در حد 10 دقیقه بر ثانیه. خیلی سریع این دوتا جذب هم شدن و فکر کنم دیگه یواشاش برخورد انجام بشه. بله این دوتا با هم برخورد کردن، احتمالاً یه سوپرنووا شکل بدن.